من توی خاطره که هر کدومش هم تا حالا بارها و بارها شنیدم، میدونین اون کدومو بیشتر از همه دوست دارم تو خاطره که قابل تعریف کردنه، اونی که اکثرا نیست. نه آره، اونی که تو اردو آقای پروین گفته بودن همه بازیکن‌ها بعد این غذا رو بخورن، آقای کریمی یه آره قیمه خورده بود، آره رفت قیمه خورد و یه ذره همونجور که بر ما تعریف میکنه. آخه نمیدونم خودش راضی باشه یا نه، ولی کلا علی خب چیز بود، یه ذره خصوصیات اخلاقی خودش رو داشت و اون بازی من هنوز پرسپولیس نیومده بودم ولی رفته بودم پیش بچه‌ها چون هم بازی بودیم و هم تیم ملی و قرار بود من برم پرسپولیس و اینا، با الهلال بازی داشتن. بعد غذا خب معمولا روز بازی جوجه است و یه ذره پوره سیب زمینی، یکم ماکارونی بدون سس چیز، همینه غذای روز بازی. بعد مثل که علی پا شده بود و قیمه خواسته بود رفته تو آشپزخونه قیمه خورده بود، اینقدر قیمه ریخته بود اومده بود و احتمالاً علی آقا هم خودشو زده بود به این که نمیبینه، ولی چون میدونستیم بالاخره بازیکنیه که کار خودش رو میکنه.